شما چرا اومدین؟ من دارم صبونه درست میکنم. در ضمن با این وضعتون باید استراحت کنین. خیلی خوشحالی که مامانتو تحقیر میکنی. این کاراتو جمع کن برای بابات. بیا برو، باید بری دانشگاه. من مریض نیستم که استراحت کنم. قبول دارم که بعد سالها الان تغییراتی تو زندگیم اومده، اما اینقدر توان دارم که مسئولیتامو خودم انجام بدم. نگران نباش، بهتون زحمت نمیدم، تو دردسر نمیندازمتون. تغییرات؟ تغییرات نه، بگین خوشحالی. شکفته. چی شده؟ حالت خوبه؟ بیا باید ببرمت پیش دکتر. تو داری روز به روز ضعیف‌تر میشی و اصلاً مراقب خودت نیستی. این چه وضعشه؟ از خدا بترس. چرا به خودت ظلم میکنی؟ بیا من میبرمت پیش دکتر. اینجا بشین. بشین. دکتر میخواد چی کار کنه؟ این وضعیت ضعیف شدن میاره دیگه. آره این که درسته، اما چی شده مامان؟ سردرد داری؟ بابا مامانو پیش دکتر خوب ببرین دیگه. ببین این حالشو. چتون شده بابا؟ شما که اینقدر بیخیال نبودین. سرگیجه دارین؟ بابا شما مامانو ببرین سالن، من میرم براش بالش بیارم. خانم ابرار؟ آبده، اگه نمیخوای دکتر بری من برات یکم شیر گرم میارم. آبده اون این چه مزخرفیه؟ آزمایش بارداری؟ اونم از مامان؟ این همه اتفاق افتاده و من نمیدونم. تو آروم باشو، اینو بده به من. این چیه مامان؟ من نمیفهمم. گریه کنم، عصبانی باشم، چی کار کنم؟ با وجود عاقل بودن چطور همچین کاری کردیم؟ مردم مسخرمون میکنن. چرا مسخرمون کنن؟ همه آدم و بچه دار میشن، این کجاش عیب و ایراد داره؟ واقعا؟ من که ندیدم تو این سن کسی بچه دار بشه. تو این سن مردم ازدواج بچه هاشونو میگیرن. کافی آبده. اگه یک کلمه بیشتر از این حرف زدی اون روی دیگه ی منو میبینی. مگه من و مامانت گناهی مرتکب شدیم؟ من اینقدر دخترای پررو و بی‌ادبی داشتم هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم. نمیدونم کجای تربیتم کم گذاشتم. کمو که شاید ما گذاشتیم، اونم تو زندگی شما که الان توی این سن. دهنتو ببند.